به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل 9، بخش اول. شروع کار. کاش می توانستیم بگوییم که به دست آوردن ثروت برایم کار آسانی بوده است، اما در واقع این گونه نبوده است. بنابراین در پاسخ به سوال این که باید از کجا شروع کنم، من روند فکری را که خودم هر روز آن را به کار می گیرم به شما پیشنهاد می دهم. پیدا کردن معاملات خوب واقعا کار آسانی است. به شما قول می دهم که مثل دوچرخه سواری آسان است. بالاخره بعد از یک کم تلو خوردن موفق می شوید. البته وقتی بحث بر سر پول باشد، مرحله‌ای که عبور از آن مشکل است، تصمیم گیری در مورد از سر گذراندن تلو خوردن هاست. برای پیدا کردن معامله $1,000,000 یا همین فرصت ناب که در عمر یک بار به دست می آید، لازم است که از هوش مالی استفاده کنیم. من اعتقاد دارم که تمام افراد در وجودشان از نبوغ مالی بهره‌مند هستند. مشکل این است که نبوغ ما به خواب رفته است و یک نفر باید بیدارش کند. دلیل خواب بودن این نبوغ آموزش‌های فرهنگی ماست که به ما گفته است عشق به پول ریشه همه بدی هاست. در واقع این عقاید کهنه ما تشویقمان می‌کند که حرفه‌ای یاد بگیریم تا برای به دست آوردن پول کار کنیم، اما برعکسش را به ما یاد نداده‌اند. این تفکرات به ما یاد داده است که به روی آیندهمان از نظر مالی نگران نباشیم، چون شرکتی که برایش کار می‌کنیم یا دولت پس از بازنشستگی و رفع نیازهای مالی را به عهده می‌گیرد. در واقع این فرزندان ما هستند که همین آموزش تعلیم می‌بینند و باید جور ما را بکشند. در این نظام آموزشی پیام هنوز هم همان پیام قدیمی است که میگوید سخت کار کنید، پول به دست آورید و خرجش کنید. وقتی هم کم آوردید همیشه می توانید از دیگران قرض بگیرید. متاسفانه 90% از جمعیت کشورهای غربی به ایده بالا معتقد هستند، چون پیدا کردن کار و کار کردن برای پول به نظر آنها آسان ترین راه است. اگر شما نمی خواهید یکی از این اشخاص باشید، من مطالعه 10 مرحله زیر را به شما پیشنهاد می کنم تا بدین ترتیب بتوانید نبوغ مالیتان را بیدار کنید. من صرفاً همان مرحله ای را ارائه می کنم که خودم شخصاً دنبال کردم و به نتیجه رسیدم. اگر بخواهید بعضی از آنها را به کار بگیرید، عالی است. اگر نمی خواهید پس مراحل ابداعی خودتان را طراحی کنید. نبوغ مالیتان به اندازه کافی هوشمند است تا فرصت دلخواه خودش را ارائه بدهد. موقعی که در پرو بودم، معدنچی 45 ساله‌ای را ملاقات کردم و از او پرسیدم چگونه از پیدا کردن معدن طلا اطمینان حاصل می کند. وی گفت طلا همه جا هست، اما بسیاری از مردم چون تعلیم ندیدند آن را پیدا نمی کنند. به نظر من این گفته درست است. من می توانم روزی 4 تا 5 تا معامله درست حسابی پیدا کنم، در حالی که یک فرد متوسط الحال ممکن است بیرون برود اما هیچ معامله‌ای به چشمش نخورد، حتی اگر هر دوی ما در یک منطقه به دنبال مورد معامله بگردیم. دلیل موفق نشدن این افراد این است که آنها از زمان برای پرورش نبوغ مالی استفاده نکردند. من 10 مرحله زیر را به شما پیشنهاد می دهم تا با دنبال کردنشان بتوانید قدرت‌های خدادادی خودتان را شکوفا کنید. قدرت‌هایی که فقط شما کنترل آنها را در دست دارید. 1. نیازمند دلیلی قوی‌تر از واقعیت موجود هستم. این همان قدرت روح است. اگر از بیشتر افراد بپرسید که آیا دوست دارند پولدار باشند و از نظر مالی مستقل بشوند، آنها پاسخشان بله است. اما آن وقتی که واقعیت حاضری جلوی چشمشان می آید، جاده ثروتمند شدن به نظرشان بسیار طولانی می آید و پر از فراز و نشیب است.
در صورتی که صرفاً برای کسب درآمد کار کنید و باقی کارها را به کارگزارانتان بسپارید راحت تر خواهید بود. یک بار با دختر جوانی برخورد کردم که آرزو داشت عضو تیم شنای المپیک ایالات متحده بشود. در واقع برای دستیابی به این آرزو او باید صبحها ساعت 4 بیدار می شد و تا قبل از رفتن به مدرسه 3 ساعت شنا می کرد. وی دیگر نمی توانست همراه دوستانش به مهمانی های شنبه شب برود. به علاوه باید درسش را هم می خواند و مثل دیگران نمرات بالایی می گرفت. وقتی از او پرسیدم دلیلی او را وادار به انجام چنین فداکاری برای رسیدن به آرزوی فوق بشریش کرده است چیست؟ وی گفت من این کار را به خاطر خودم و کسانی که دوستشان دارم انجام می دهم. عشق است که به من قدرت غلبه بر سختی ها و انجام فداکاری را می دهد. یک دلیل یا یک هدف ترکیبی از خواسته ها و نخواسته هاست. وقتی افراد از دلیل من برای ثروتمند شدن میپرسند میتوانم بگویم دلیلش ترکیبی از خواسته ها و ناخواسته های عمیق است که ریشه در احساس من دارد. چند تا از این دلایل را برایتان میگویم. اول از همه از نخواسته ها شروع می کنم که دلیل خواسته ها هستند. من نمیخواهم تمام عمرم را کار کنم. من آرزومند داشتن چیزهایی که والدینم دوست دارش بودند، یعنی امنیت شغلی، خانه‌ای در حومه شهر نیستم. من نمیخواهم کارمند باشم. من از اینکه پدرم همیشه به خاطر اینکه در محل کار سرش شلوغ بود و نمیتوانست به دیدن مسابقات فوتبال من بیاید ناراحت بودم. از این متنفر بودم که با وجود سخت گوش بودن پدر من، دولت پس از مرگش قسمت اعظم حاصل کارکرد یک عمر او را برای خودش برداشت. پدرم حتی نتوانست آن چیزهایی را که آنقدر سخت برایشان کار کرده بود برای ما به ارث بگذارد، در حالی که پولدارها این کار را نمی کنند و اگر سخت کار کنند حاصل آن را برای فرزندانشان می گذارند. 2. حالا خواسته ها. من می خواهم که به سراسر کشورهای جهان سفر کنم و سبکی از زندگی را داشته باشم که خودم دوست دارم. دوست دارم این کارها را موقعی انجام بدهم که هنوز جوانم و دوست دارم آزاد باشم. میخواهم کنترل وقت و زندگیم به دست خودم باشد. میخواهم که پول برایم کار کند. اینها به نظر من همان دلایل عمیق و احساسی هستند. شما نظرتان چیست؟ اگر به نظرتان این دسته از احساسات درونیتان به اندازه‌ای که باید قوی و دید نیستند، آن وقت واقعیت جاده‌ای که در برابر شماست از دلایل شما بزرگتر و قوی‌تر است. خیلی از اوقات پیش آمده است که من پولی از دست داده باشم یا مجبور به عقب نشینی شده باشم، اما همین دلایل عمیق احساسی که در وجودم ریشه دارند به من کمک کردند تا دوباره بایستم و پیش بروم. دوست داشتم قبل از رسیدن به 40 سالگی از نظر مالی مستقل شده باشم، اما این کار تا 47 سالگیم طول کشید و من در این مدت تجربیات زیادی کسب کردم. همانطور که قبلا هم گفتم، کاش می توانستم ادعا کنم که ثروتمند شدن آسان است، اما این گونه نبود. البته این کار در عین حال مشکل هم نیست. بدون داشتن دلیل یا هدفی قوی، هر کاری در زندگی انجامش سخت می شود. اگر دلیل قوی ندارید، ادامه مطالعه این کتاب کار بیهوده است، چون به نظرتان می رسد که هنوز کارهای زیادی هست که باید انجام دهید. 3. من همگام با زمانه انتخاب می کنم. این همان قدرت انتخاب داشتن است. به همین دلیل است که مردم دوست دارند در کشوری آزاد زندگی کنند، زیرا افراد خواستار داشتن قدرت انتخاب هستند.
از لحاظ مالی با هر $1 که به دست می آورید می توانید انتخاب کنید که در آینده ثروتمند، فقیر یا جزء طبقه متوسط جامعه باشید. عادتهایی که در رابطه با هزینه کردن پولمان داریم بازتابی از شخصیت واقعی خود ما هستند. فقرا عادتهای فقیرانه‌ای هم در زمینه هزینه کردن پول دارند. وقتی کودک بودم از جمله مزایایی که داشتم امکان انجام بازی مونوپولی بود. هیچ کس به من نگفته بود که بازی مونوپولی مخصوص بچه هاست. بنابراین در بزرگسالی هم آن را انجام می دادم. به علاوه پدر پولداری داشتم که تفاوت بین بدهی و دارایی را برایم مشخص کرده بود. بنابراین از مدتها پیش وقتی بچه بودم تصمیم گرفتم پولدار بشوم و می‌دانستم که صرفاً کافی است که بدانم چطور باید دارایی جمع کنم. بهترین دوستم مایک هم اگرچه ستون دارایی‌هایش را از پدرش به ارث برده بود، اما این دلیل نمی‌شد که نخواهد دنبال یادگیری برود. بسیاری از خانواده‌های ثروتمند ثروتشان یک نسل بیشتر دوام نمی آورد. دلیلش هم این است که کسی را تربیت نکردند که نگهبان خوبی برای داراییشان باشد. بسیاری از افراد خودشان تصمیم می‌گیرند که ثروتمند نباشند. به نظر 90% افراد جامعه ثروتمند شدن به معنی تحمل دردسرهای طاقت فرساست. به همین دلیل هم جمله من علاقه‌ای به پول ندارم ورد زبانشان است، یا مثلا میگویند من هیچ وقت پولدار نمیشوم، لازم نیست نگران باشم چون هنوز جوان هستم. همچنین که کمی پول درآوردم آن وقت در مورد آینده هم فکر میکنم. مخارج زندگی به عهده همسرم، شوهرم است. اشکالی که این جملات دارند این است که با گفتن این جملات امکان دو چیز از فرد سلب می شود. ابتدا وقت است که با ارزشترین دارایی فرد است و بعدی هم فرصت یادگیری است. پول نداشتن نباید به تنهایی دلیلی برای عدم یادگیری باشد، اما به هر حال هر یک از ما روزانه تصمیم میگیریم که با وقتمان چه کار کنیم، با پولمان چه کار کنیم و چه مطالبی را مطالعه کنیم. قدرت انتخاب داشتن به همین معناست. همه ما هم حق انتخاب داریم. من خودم انتخاب کردم که پولدار باشم و هر روز همین انتخاب را تجربه می کنم. اول روی آموزش دیدن تمرکز کنید. واقعیتش را بخواهید. تنها دارایی که همه از آن برخوردارند مغزشان است که نیرومندترین ابزاری است که می توانید روی آن تسلط داشته باشند. همانطور که قبلا هم در مورد قدرت انتخاب صحبت کردم، هر یک از ما می تواند انتخاب کند که چه موضوعی را مطالعه کند. مثلا شما می توانید تمام روزتان را پای شبکه تلویزیون MTV بنشینید یا مجلات تخصصی گلف بخوانید یا به کلاس سفالگری بروید یا دوره برنامه ریزی مالی بگذرانید. انتخاب با شماست. بسیاری از افراد هستند که قبل از آنکه به یادگیری در مورد سرمایه گذاری بپردازند سراغ سرمایه گذاری کردن می روند. اخیراً منزل یکی از آشنایان ما که خانم ثروتمندی هم هست مورد دستبرد دزدان قرار گرفت. دزدها تلویزیون و دستگاه ویدیویی او را برده بودند، اما به کتاب‌هایی که وی مطالعه می‌کند دست نزده بودند. خب همه ما حق انتخاب داریم. 90% از جمعیت جامعه ما دستگاه تلویزیون می‌خرند و فقط 10% از آنها کتاب‌هایی که در مورد بیزینس نوشته می‌شوند یا نوارهایی که در مورد سرمایه گذاری هستند را تهیه می‌کنند. خب می‌پرسید من چه کار می‌کنم؟
خب من در سمینارها شرکت می کنم. وقتی سمینارها حداقل 2 روزه باشند بیشتر هم خوشم می آید، چون می توانم خودم را در موضوع مطرح شده غرق کنم. سال 1973 یک روز داشتم تلویزیون نگاه می کردم که یک آگهی آن وسطها پخش شد که در مورد سمیناری 3 روزه با موضوع خرید بدون پیش پرداخت اولیه بود. من برای ورودی سمینار $385 پرداخت کردم. گذراندن آن دوره حداقل $2 میلیون برایم سود داشته است، اما مهمتر از آن از 1 عمر کار کردن خلاص شدم. من سالی حداقل به 2 مورد از این دوره ها برخورد می کنم. من عاشق نوارهای صوتی هستم. دلیلش هم این است که می توانم هر جا که خواستم نوار را برگردانم. یک بار داشتم به یکی از نوارهای صوتی پیتر لینچ گوش می دادم و او چیزی گفت که من کاملا مخالفش بودم، اما به جای اینکه بخواهم مغرور شوم و به انتقاد از او بپردازم، آن تکه 5 دقیقه از صحبت او را حداقل 20 بار مجدداً به عقب برگرداندم و گوش دادم. شاید هم بیشتر، اما ناگهان وقتی از حالت تعصبی خودم دست برداشتم دلیل گفته او را فهمیدم. مثل معجزه بود. احساس کردم پنجره‌ای برایم به سمت ذهن یکی از بزرگترین سرمایه‌گذاران معاصر باز شده است. آن موقع توانستم دسترسی عمیقی به منابع عظیم تجربیات و مطالعات او به دست آورم. نتیجه‌ای که در پایان می‌خواهم بگیرم این است که من هنوز روش قدیمی فکر خودم را دارم، به علاوه روشی که پیتر لینچ برای نگریستن به فلان مشکل یا شرایط دارد. در واقع از 2 نوع تفکر بهره می‌گیریم و یک راه بیشتر برای تحلیل مشکلم دارم که نمی‌توان روی آن قیمتی گذاشت. مثلا غالب اوقات با خودم می‌گویم پیتر لینچ، وارون بافت یا دونالد ترامپ یا جورج سورس چگونه با این مشکل روبرو می شدن؟ تنها راه دسترسی به قدرت عظیم ذهنی این افراد این است که به اندازه کافی متواضع باشم تا گفته هایشان را بخوانم یا به حرف های آنها گوش بدهم. افرادی که متکبر یا منتقد هستند غالباً کسانی هستند که عزت نفسشان پایین است و از ریسک پذیری می ترسند. می بینید اگر نکته جدیدی یاد بگیرید غالباً لازم است که اشتباهی مرتکب بشوید تا کاملاً بخواهید آن را یاد بگیرید. اگر تا اینجای کتاب را خوانده اید پس مشکل تکبر را ندارید. افراد متکبر به ندرت مطالعه می کنند یا نوارهای صوتی می خرند. خب اصلا چرا باید این کار را بکنند؟ آنها خودشان را مرکز عالم می دانند. افراد باهوش زیادی هستند که در هنگام مواجه شدن با ایده جدیدی که برخلاف روش فکری خودشان است مخالفت می کنند یا از عقیده قدیمیشان دفاع می کنند. در این موارد به اصطلاح هوش آنها که با تکبر ترکیب می شود نتیجه جز جهالت ندارد. تمام ما افرادی را میشناسیم که از تحصیلات عالیه برخوردارند یا فکر میکنند باهوش هستند، اما ترازنامه‌شان چیز دیگری را نشان میدهد. کسی که واقعاً باهوش باشد از ایده های جدید استقبال میکند، زیرا ایده های جدید میتواند به ایده های قبلیشان اضافه شود. گوش دادن از حرف زدن بسیار مهمتر است. اگر این گونه نبود که خدا 2 گوش و فقط 1 دهان به آدم نمیداد. بسیاری از افراد با دهانشان فکر می کنند به جای اینکه گوش بدهند تا ایده ها و افکار بالقوه جدید را جذب کنند. آنها به جای سوال پرسیدن جر و بحث می کنند. من به ثروتمند شدن به عنوان روندی زمانبر و طولانی نگاه می کنم. من علاقه‌ای به ذهنیت سریع پولدار شدن که بسیاری از افراد شرکت کننده در مسابقه بخت آزمایی یا قمار بازی ها به آن اعتقاد دارند ندارم.
ممکن است یک زمانی معاملات سهام انجام بدهم و یک موقعی هم از آن دست بکشم، اما در هر حال همیشه در حال یادگیری هستم. اگر می‌خواهید خلبانی بکنید، به شما پیشنهاد می‌دهم که اول دوره آموزش پرواز را بگذرانید. من از افرادی که سهام ملک می‌خرند اما هرگز روی بزرگترین داراییشان یعنی ذهنشان سرمایه گذاری نمی‌کنند متعجب می‌شوم. خریدن یک یا دو تا خانه به این معنا نیست که شما درگیر در معاملات املاک استاد شده اید. 4. دوستانتان را با دقت انتخاب کنید. این همان قدرت حاصل از تشریک مساعی است. اول لازم است این را بگویم که من دوستانم را با توجه به وضعیت مالیشان انتخاب نمی کنم. من در میان دوستانم اشخاصی هستند که فقر را به عنوان سرنوشت خودشان پذیرفتند. همچنین دوستانی دارم که سالی میلیون‌ها دلار درآمد دارند. من از هر دو گروه آنها آگاهانه مطالبی یاد می‌گیرم. البته باید اعتراف کنم بعضی از افراد را هم صرفاً به دلیل ثروتمند بودنشان انتخاب کردم، اما من دنبال پول آنها نبودم، بلکه می‌خواستم از دانسته های آنها استفاده کنم. در برخی از موارد این افراد پولدار دوستان عزیزم شدند و در برخی موارد هم نه. حالا که به جای بحث رسیدیم، دوست دارم تفاوتی را یادآوری کنم. چیزی که من متوجه شده ام این است که دوستان پول دارم در مورد پول حرف میزنند. منظورم این نیست که خودستایی میکنند، بلکه منظورم این است که آنها به این موضوع علاقه‌مندند. بنابراین من از آنها یاد میگیرم و آنها هم از من یاد میگیرند. آن دسته از دوستانم که میدانم گرفتاری‌های مالی زیادی دارند علاقه‌مند نیستند که در مورد پول، بیزینس یا سرمایه گذاری حرفی هم بزنند. اغلب فکر میکنن حرف زدن در این مورد بی‌ادبی است یا کار عاقلانه‌ای نیست. به این ترتیب من از دوستانی که مشکلات مالی دارند هم یاد میگیرم. از آنها یاد میگیرم که چه کارهایی را نباید انجام داد. من چندین دوست دارم که ظرف مدت کوتاهی توانستند پولدار شوند و صدها میلیون دلار درآمد داشته باشند. 3 تن از آنها هم نکاتی مشابه آنچه برایتان گفتم را برای من بازگو کردند. آن دسته از دوستانشان که بی پول هستند هرگز نزد آنها نیامدند تا آنها در مورد چگونگی پول درآوردنشان بپرسند. اما در مقابل همیشه می آیند تا وام بگیرند یا تقاضای شغل از آنها داشته باشند یا هر دویشان را با هم بخواهند. هشدار: به حرف افراد فقیر یا ترسو گوش ندهید. من چنین دوستانی دارم و بسیار هم آنها را دوست دارم، اما آنها همان جوجه کوچولوها هستند. وقتی بحث بر سر پول باشد، مخصوصا اگر پای سرمایه گذاری وسط بیاید، به نظر آنها همیشه آسمان ممکن است روی سرشان خراب شود. آنها همیشه می توانند دلیلی برای درست از آب در نیامدن فلان چیز بتراشند. مشکل این است که افراد به صحبتهای آنها گوش می دهند، اما آنهایی هم که چشم بسته به حرفهای ناامید کننده این افراد گوش می کنند هم از قماش همان جوجه کوچولوها هستند. به قول آن ضرب المثل قدیمی که می گوید کند همجنس با همجنس پرواز. اگر شبکه CNBC را تماشا کنید که منبعی با ارزش از اطلاعات مربوط به سرمایه گذاری است، می توانید از برنامه میزگرد متخصصان این شبکه کلی استفاده کنید. یکی از متخصصان عقیده دارد که وضع بازار خوب است و دیگری وضعیت آن را بحرانی می داند. اگر باهوش باشید به حرف هر دوی این افراد گوش می کنید. بایستی ذهنتان را آماده پذیرش نقطه نظرات با ارزش هر دوی این افراد بکنید. متاسفانه غالب فقرا فقط به حرفهای جوجه کوچولو
گوش می کنند. من دوستان صمیمی بسیاری داشتم که سعی کردند مرا از سرمایه گذاری یا انجام فلان معامله منصرف کند. چند سال پیش یکی از دوستانم به خاطر به دست آوردن گواهی سپرده‌گذاری 6% بسیار هیجان زده شده بود. من به او گفتم که از دولت مرکزی شخصاً 16% سود میگیریم. وی روز بعد مقاله‌ای برایم فرستاده بود که در آن توضیح داده بود سرمایه گذاری من به چه دلیلی خطرناک است. من سال هاست که سود 16% دریافت می کنم و وی همچنان 6% سود می گیرد. بایستی که یکی از سخت‌ترین جنبه‌های تولید ثروت رو راست بودن فرد با خودش و همرنگ جماعت به پیش نرفتن اوست. زیرا معمولاً در بازار این توده ها هستند که دیرتر از همه خبردار می شوند و قربانی می شوند. در بسیاری از موارد اگر معامله بزرگی در جریان باشد آنها بسیار دیر می رسند. دنبال معاملات جدید بگردید. آن موقعی که من موج سواری می کردم ضرب المثلی بود. همیشه موج دیگری هم در راه است. معمولا افرادی که عجله می کنند و دیر هنگام به موج می رسند کسانی هستند که از دور مسابقه حذف می شوند. سرمایه گذاران باهوش کسانی هستند که برای خرید و فروش در بازار منتظر زمان معینی نمی مانند. اگر آنها یک موج را از دست بدهند موج دنبال موج دیگری می گردند و خودشان را برای رسیدن آن آماده می کنند. دلیل اینکه چرا انجام این کار از نظر بسیاری از سرمایه گذارها سخت است این است که خرید چیزی که در بازار برایش تقاضایی وجود ندارد به نظرشان ترسناک می آید. سرمایه گذار ترسو مانند گوسفندی است که همپای گله پیش می رود. ممکن است که سرمایه گذاری عاقل سودش را از معامله‌ای به دست آورده باشد و جلو برود، اما سرمایه گذار ترسو همچنان اسیر حرص خودش باشد. سرمایه گذاران باهوش هنگامی وارد معامله می شوند که مورد سرمایه گذاریشان در بازار چندان محبوبیتی نداشته باشد. آنها می دانند همان لحظه که خریدشان را انجام می دهند سود کردند و نباید منتظر فروش بمانند. آنها صبورانه انتظار می کشند، اما همانطور که گفتم برای انجام معامله زمان خاصی را در نظر نمی گیرند، بلکه مانند موج سواری هستند که منتظر موج بعدی می ماند. در واقع این نوع معاملات در دسته‌بندی معاملات بین خودی جای می گیرند. بعضی از انواع آنها قانونی و بعضی هم غیر قانونی هستند، اما به هر حال انجام می شوند. تفاوت در این نوع معاملات بسته به میزان نزدیکی فرد سرمایه گذار به منبع اطلاعاتی که در بازار است دارد. اگر دوستان پولداری داشته باشید که به مرکز منبع اطلاعاتی بازار نزدیک باشند، یعنی همان جایی که پولسازی در آنجا صورت می‌گیرد، آن وقت می‌توانید از اطلاعاتشان استفاده کنید. معاملات بر پایه اطلاعات است که شکل می‌گیرد. اگر می‌خواهید در مورد زمان وقوع معامله بزرگ در بازار مطلع شوید یا قبل و بعد از بحران مالی که در بازار روی می‌دهد خودتان را از مهلکه بیرون بکشید، می‌توانید از اطلاعات این دسته افراد استفاده کنید. منظورم این نیست که کار غیرقانونی انجام بدهید، بلکه هر چه زودتر این موارد را بدانید. آن وقت شانس سود کردنتان بالاتر می رود و خطری که تهدیدتان می کند کمتر می شود. هوش مالی یعنی همین. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب.
تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.